مرسی. خب دوستان، سلام به همگی، خیلی خوش آمدید. امروز چهارشنبه 4 تیر ماه 1404. چقدر چهار داشتیم؟ چهارشنبه 4 تیر 1404، 4 تا 4. یه چیزی از توش در میاد فکر کنم. کاش جادوگر بودیم الان از توش یه چیزی در می آوردیم. آقای دکتر شنیدین کلی رفتن برای ثبت عقد امروز برای این روز. بعد جالب بود که میگفتن بعد از جنگ جالبه که مردم هنوز انقدر روحیه دارن که ازدواجشون حتما در 4/4 ثبت بشه. اتفاقا توی این چنین موقعیتی آدم ها بیشتر نیاز به آویزگاه های این چنینی دارن. دنیایی که سقف فرو میریزه، دیوارا فرو میریزن، توی این دنیا آدما دنبال یک آویزگاه های دیگه ای میگردن و اتفاقا این یکی از زمانهای مناسب برای اونایی که در واقع لباس نامرئی پادشاه میفروشن یا آویزگاه های وصل به آسمان هفتم و هشتم و نهم و کهکشان ها و اینا میفروشن. الان بهترین زمانه که اینا میان، بعضیشون میگن میخوام ترومای جنگ رو پاکسازی کنیم، بعضی هم میگن این چیز نیاکانی شماست، کارمای نیاکانی جمعی شماست، همه مردم ایران باید دور هم جمع شن، پاکسازی دست جمعی داشته باشن. بعضی هم از توی این چیزا فال در میارن که 4 تا 4 این یه شگونه، الان باید همگی با هم یه کاری بکنیم. اگه داشتین فکر میکردین بریم مشاوره پیش از ازدواج، نه ولش کنید دیگه، 4 4 4 به دست نمیاد. همین امروز بیاین عقد رو بکنید، حالا بعدا مشاوره که میرین که اینا که هستن که بعدا میرید دیگه. مرسی. خب امروز بله چهارشنبه 4/4/1404 و 25 جون 2025 ما قرار بود در واقع هفته پیش که دومین جلسه این ورکشاپمون بود شروع کنیم به مراجع دیدن و اگر همه چیز طبق اون روال پیش میرفت امروز دومین جلسه بود که مراجعمون رو با هم دیگه میدیدیم. اما طبیعتاً شرایط جنگی و قطع اینترنت باعث شد که ما هفته پیش فکر کنیم باید رای گیری کنیم ببینیم چقدر از بچه‌ها اینترنت دارن، که خب نتیجه این شد که 75% شما رای دارید که به خاطر دوستایی که تو ایرانن و اینترنت ندارن کلاس فعلا به اصطلاح چیز بشه، مثلا فریز بشه تا دوباره همه دوستان بتونن بیان. هنوز هم وضعیت اینترنت ایران طبیعتا باثبات نیست و خیلی از دوستا هم به دلیل ناامنی شهرهای بزرگ رفتن شهرهای کوچیک. در نتیجه ما فکر کردیم که دیگه الان باز رای گیری کردن نداره، علل قاعده باز هم بخش زیادی از دوستامون در دسترس نیستن. بیایم یه در واقع دوره همی اضافی رایگان داشته باشیم تو این دوره. حالا هر کدوم از شما که تونستید بیاین، منتظرم دوستای خارج از کشور میان، هر کدوم هم که نتونستیم بیاین که ضبط میشه و یه هفته دیگه زمان بخریم که به هر حال مراجعمونم حتما باید اینترنت مناسب داشته باشه تا وصل بشه دیگه، بدون ایشون که نمیشه. در نتیجه فکر کردم که حالا این جلسه رو چیکار کنیم. دیدم خب خیلی توی فضاهای مجازی میبینم که همکارای روانشناس دارن جلسات گروهی یا گروه درمانی میذارن و به نظر اومد که با همدیگه یه مروری بکنیم راجع به گروه درمانی، رویکردها، چارچوبها و غیره. خب طبیعتا همتون میدونید که گروه درمانی هم یک رویکرد درمانی هست که براش نیاز به در واقع کلاس های مفصل، کتاب های مفصل و سوپرویژن وجود داره. بنابراین قرار نیست در این جلسه 2 ساعتی ما بگیم که گروه درمانی درس دادیم، قرار مرور کنیم با هم دیگه. در واقع من چارچوب بندی ذهنم رو به شما انتقال بدم، بعدم به سوالات شما، تجربه های شما مهمتر از اون و چالش هایی که باش مواجه هستید با هم فکری کنیم راجبش. بنابراین 1 ساعت اول من صحبت میکنم، 1 ساعت دومم که فقط برای خود شما ضبط خواهد شد و نه برای عموم. اون موقع شما تجربه های خودتون رو یا چالش هایی که باش مواجه هستید و در میون میذارید. خب دقیقاً گروه درمانی دوستان در یه همچین موقعیتی مثل موقعیتی که الان ما توش هستیم اساساً شکل گرفت. درسته که ژاکوب مورنو روانپزشک رومانیایی، اتریشی، آمریکایی و پایه‌گذار سایکودراما و سوسیودراما
سالها قبل از جنگ جهانی دوم راجع به گروپ تراپی صحبت کرده بود و گروپ تراپی برگزار کرده بود در وین. اما اساساً اونقدر گروه درمانی مورد توجه قرار نگرفته بود تا جنگ جهانی دوم پیش اومد. خب در جنگ جهانی دوم در واقع در خود موقعیت جنگی که آدم ها دنبال سرپناه و غذا و اینها هستن، اما جنگ که تموم میشه تازه باقی میمونه در واقع تروماهای جنگ، تروماهای در واقع تخریب‌های فیزیکی گرفته که حالا کجا لوله آب ترکیده باید بیان وصلش بکنن، و تا تروماهای روانی که حالا اون موقع باید بهش رسیدگی بشه. در نتیجه طبیعتاً توی جنگ جهانی دوم میدونید که آماری حدود نمیدونم 40 میلیون کشته ثبت شده. حالا دیگه من تاریخ جنگ جهانی دوم دقیق نخوندم، همون چیزایی که تو فضاهای عمومی هست شنیدم. خب یه دفعه شما میبینید وقتی یه جایی 40 میلیون کشته وجود داره، 40 میلیون خانواده داغ دیده هم وجود داره، یک جمعیت به اندازه جمعیت یک کشور، اون آدم‌های ترومای خیلی شدید که اگر بخونیم در واقع کتاب‌هایی که در اون دوره نوشته شده میبینیم خب تروماها خیلی خیلی سنگین بوده. مثلا کتاب قربانی نوشته کورتزیو مالاپارته رو اگر بخونید که خبرنگار ایتالیایی بوده، کورتزیو مالاپارته، و توی کشورهای مختلف اروپایی رفت آمد میکرده و گزارش جنگ رو مینوشته، خیلی خب دردناک هست و واقعا خوندنش هم سخت هست. و بنابراین خب با تروماهایی به این سنگینی حالا جامعه منتال هلس و جامعه درمانی مونده بود با تعداد محدودی درمانگر که علل قاعده به اون اندازه که آدم آسیب دیده در جنگ تولید میشه به اون اندازه که روان درمانگر تربیت نمیشه دیگه. به تازه خیلی از دانشگاه ها و آموزشکده های و انیستیتوهای روان درمانی هم که در جنگ متوقف شده بودن. در نتیجه تعداد خیلی کمی روان درمانگر، تعداد بسیار زیادی آسیب دیده و اون هم آسیب دیده هایی که قدرت مالیشون رو هم از دست دادن، بنابراین پرداختم نمیتونن داشته باشن. خب حالا اینجا بود که تازه بعد از مثلا یکی دو دهه که امثال ژاکوب مورنو راجع به گروپ تراپی صحبت کرده بودن، نه به واسطه متقاعد شدن با مانیفست ژاکوب مورنو، بلکه به واسطه ضرورت‌های اجتماعی اقتصادی گروه درمانی شکل گرفت. خب طبیعتاً در اون دوره گروه درمانی خیلی تونست پاسخگوی تا حدودی نسبت به روان درمانی فردی بیشتر پاسخگوی این نیاز اون زمان باشه، اما بعد از اینکه اون شرایط برطرف شد و شرایط بعد از جنگ رفع شد و به هر حال رونق و شرایط اقتصادی بهتر اومد، اما گروه درمانی متوقف نشد. به این دلیل که در اون تجربه چند ساله خیلی از روان درمانگرها به این نتیجه رسیدن که برای بعضی از موردها، برای بعضی از کیس ها اتفاقا گروه درمانی درمان بهتری است تا درمان فردی. بنابراین جدا از اینکه این آدما بیمه داشته باشن یا نداشته باشن یا پول پرداخت داشته باشن یا هر چیزی، اون آدم ها از گروه درمانی بهتر نتیجه میگیرن. یکی از فواید گروه درمانی نسبت به روان درمانی فردی این هست که در روان درمانی فردی ما روایت، نریشن مراجع رو میشنویم. نریشن مراجع ممکن این باشه که پدر دیوسیرتی داشته، مادر سردی داشته، توی محیط کار بهش دارن اجحاف میکنن، توی شهر و کشوری که به سر میبره نجات پرستی بیداد میکنه و غیره. خب من که نیستم در یک شهری در شمال نروژ یا در مثلا جنوب خلیج فارس که حالا من بدونم واقعا این اتفاقا میفته یا نه. من مجبورم سوار بشم بر همون نریشن، گرچه تفکر نقاد رو میتونم بیارم جلو بگم توش تعمیم نداشتی، توش حذف نداشتی، تو روایتش توش دیستورشن نداشتی، بیا تو نریتیو تراپی یه نریشن دیگه از همون بساز. اما به هر حال من مشاهده‌ای داده‌ای غیر از آنچه مراجع به میده ندارم. اما وقتی که درمان به صورت سیستمی اتفاق میفته، حالا چه زوج درمانی باشه، چه خانواده درمانی باشه، چه گروه درمانی باشه، شما غیر از نریشن مشاهده هم دارید. بنابراین ما میبینیم یه آدمی که تو جلسات فردی خیلی نایس و ملایم و اینها بوده،
بعد از چند جلسه گروه نسبت به یک کسی به خاطر یه حرفی، یه احساسی، یه زاویه‌ای پیدا میکنه، چنان تند و تیز، پرخاشگر و مهاجم برخورد میکنه که یه کسی مثلا گروه رو ترک میکنه دیگه، میگه نمیتونم بمونم. خب بعد اینجا ما یه مشاهده داریم، بگیم آره این آدم در ارتباط با اتوریتی فیگری که مثلا من باشم، پدر نمادی که من باشم، خیلی نایسه، خیلی ملایمه، خیلی obedient child، کودک مطیعه. اما وقتی در مقابل یک گروه همسان، یک نه فادر فیگر بلکه سیبلینگ فیگر قرار میگیره، یک همزاد نما قرار میگیره، اتفاقا یه جنگ قدرت عجیب و غریبی داره. حتی خود جنگ قدرت را میندازه توی فضا، که مثلا همونجور که عزیز بابا بوده اینجا هم عزیز بابا نماد بشه. در نتیجه در محیط جنگ قدرت را میندازه که بقیه دیولیو بشن، خودش آیدیالایز. این چیزیست که خب در جلسات گروه میتونیم ببینیم. بنابراین یکی از فواید گروه درمانی مشاهده گری است به جای فقط شنیدن. مسئله دیگه ای که وجود داره که باز در همینم بهتون اشاره کردم، این هست که ما آدم ها نقش های مختلفی داریم، انواع سوشال رول داریم. سوشال رول من به عنوان معلم با نقش اجتماعی من به عنوان پدر متفاوته. نقش اجتماعی من به عنوان میزبان با نقش اجتماعی من به عنوان مهمان متفاوته. برخلاف دیدگاه های ذاتگرا که فکر میکنن من محمد رضا سرگوزایی یک اصلی، یک اصالتی دارم که در هر نقشی که قرار بگیرم همونم که هستم، اما دیدگاه های ساختارگرا که روانشناسی سیستمی بیشتر بر دیدگاه های ساختارگرا بسته تا دیدگاه های ذاتگرا احساس میکنه نه اینجوری نیست، این به تعبیری این نه منم نه منم، این من منیست در این موقعیت. هر کدام از منهایی که ما را این راجبش صحبت میکنیم، من موقعیت دازاین من اینجاست، یا به تعبیر من منجاست. من در جاییست که من توش قرار دارم، و اگر من در جای دیگر بودم که اونجا میتواند هرم قدرت و ثروت اجتماعی باشه، اونجا میتواند خواستگاه زبانی متفاوت باشه، اونجا میتواند حرفه متفاوت باشه، منی دیگر هست. گرچه ممکنه که این منها به هم شباهت داشته باشن طبیعتا، در واقع اون من دیگر من باز هم با من دیگر مثلا اکبر و کوروش و زهرا متفاوته، که قابل تشخیصه که من اون نیستم. من اگر روان پزشکم مثل روانپزشک X و Y نیستم، حتی در نقش اونجا بالاخره لهجه خودم رو دارم، فیزیک خودم رو دارم، خاطرات خودم رو دارم. اما اگر با ظرافت نگاه بکنیم ببینیم که این یک مایندست دیگه ای داره. یه جا خیلی احساساتی واکنش نشون میده، یه جا به دیگران میگه یه ذره از فاصله بگیر از احساساتت، و واقعا خودش هم در اونجا از احساساتش فاصله میگیره، از بیرون به موضوعات نگاه میکنه. خب در نتیجه چیزی که ما میبینیم در واقع گروه این هست که آدم ها با منجاهای مختلفشون، با دازاین مختلفشون حضور دارن به نسبت جایگاهی که در اون گروه در هرم قدرت پیدا میکنن یا در یارگیری های در اون گروهی پیدا میکنن. شما مایندست های مختلفی ازشون میبینید توی گروه، به خصوص گروه هایی که طولانی باشن، که حالا خدمتتون میگم که برای کاری که الان ما توی موقعیتش قرار داریم چه جور گروهی مناسب تره به عقیده من. اما در گروه هایی که طولانی باشن، مثلا یک گروهی 3 ساله با هم در یک گروه درمانی شرکت میکنن، خیلی وقتا یارگیری های در اون گروهی شکل میگیره. یه 3 تا آدم هستن که این 3 تا مال یه محله شهرن، مال یه طبقه اقتصادی هن، همکارن مثلا، و بچه ما بینید خب اون 3 نفری که با هم دیگه همکارن، مثلا گروه پزشکی هن، یک به اصطلاح ساب فامیلی تشکیل دادن، یه ساب گروپ تشکیل دادن در اونجا که همدیگه رو تایید میکنن، از همدیگه حمایت میکنن. و خب این چیزهایی است که در گروه رخ میده. در روان درمانی فردی ما به تعبیری فقط یک نوع ترانسفرنس یا انتقال رو میبینیم که اونم پروجکشن پدر نماد یا مادر نماد یا اتوریتی فیگر، نماد اقتدار بر درمانگر. یک مدل ترانسفرنس رو می‌بینیم. اما ما در گروه درمانی مولتیپل ترانسفرنس داریم، که ترانسفرنس های چندگانه رو داریم که شما می‌بینید که
هر کدوم از ما روی هر کدوم از اعضای گروه یه پروجکشن متفاوتی رو داریم. یکی ما رو یاد رقیب کلاس سوم دبستان اون میندازه، یکی یاد رفیق کلاس چهارم دبستان اون میندازه و بعد ما پروجکشن های متفاوت رو داریم. بعد در نتیجه یه تصویر بزرگتری از گذشته فرد و ردپاهای گذشته داریم. و جنبه دیگه ای که میتونه گروپ تراپی داشته باشه این هست که اگر که در واقع سالم پیش بره میتونه یک ساروگیت فامیلی باشه، یک خانواده جایگزین باشه. بخش زیادی از مردم واقعا خانواده ای که بهشون احساس انس، تعلق و توانمندسازی باشه رو نداشتند و ندارن. حالا خیلی ها ممکنه نریشنشون نریشنی باشه که ما همچین خانواده‌ای نداشتیم، پدر من پدر بدی بود، مادر من مادر بدی بود، که خب اون به خاطر استانداردهای بالای اونها یا به خاطر سوگیری‌های شناختی یا به خاطر تروماهایی باشه. ولی خیلی وقتا هم واقعا آدم‌ها همچین چیزی رو ندارن. این داستان آدم‌ها رو که میشنویم می‌بینیم خب پدری که الکل میخورده، مست میکرده، بچه ها رو تا سرحد خونریزی یکی از اعضای بدن کتک میزده. بعد مادری که نه طلاق میگرفته، نه میتونسته بچه ها رو حمایت بکنه، یه روز قهر میکرده یه روز آشتی میکرده، میرفته دوباره بر میگشته. خب این فامیلی، این خانواده واقعا یک فرد یتیم بزرگ شده معنی واقعی کلمه. و در نتیجه خب این آدم ها نیاز به یک ساروگیت فامیلی داره. اون ساروگیت فامیلی رو خیلی وقتا خودشون میجویند و یک خانواده های جایگزین رو پیدا میکنن، حزب، عضو یک حزب میشن، یک گروه سیاسی، یک گروه ایدئولوژیک. یعنی بخش زیادی از آدمایی که مثلا میگن من اندیشه چپ دارم، واقعا ممکنه که 5 تا کتاب کلاسیک در این حوزه رو نخونده باشن. در واقع مسئله این نیست که اونها اندیشه چپ رو دارن، اونها به یک خانواده فرضی، یک خانواده نمادین، یک خانواده سورئال وصل شدن. خانواده چپ ها، خانواده پانک ها، خانواده هیپی ها، خانواده درویش ها، خانواده نمیدونم شاه نعمت اللهی ها، تا خانواده اکانکار به یک خانواده فرضی وصل میشن. و خب چون این خانواده پناهگاهی است که اونها رو از یتیمی در میاره، ولش نمیکنن. حتی وقتی ببینن حضرت استاد دیوونه بازی داره در میاره، باز هم ولش نمیکنن. برای اینکه این حضرت استاد رو ول کنن، این خانواده رو باید ول کنن. بعد این خانواده رو که ول کنن دوباره یتیم میشن. بعد از مدتی که امنیت پیدا کردن دوباره یتیم میشن و در نتیجه خب آدم ها به دنبال همچین چیزهایی میگردن. گروه اگر سالم پیش بره و در دراز مدت بشه، حفظ بشه، تبدیل به یک خانواده جایگزین میشه. حالا این دیگه اون الگویی است که خانواده جایگزین ما قراره که استاندارداش چی باشه، که خب طبیعتاً تحلیل رفتار متقابل یک استاندارد رو برای خانواده سالم ذکر میکنه، یه چارچوب بندی میکنه. مثلا اگزیستانسیالیست ها یه چارچوب بندی ممکنه بکنن و در نتیجه اینکه بشود یک گروه رو در دراز مدت طبق اون چارچوب حفظ کرد، خب اون وقت این گروه میتونه یه خانواده جایگزین بشه. که خب ما خیلی وقتا میبینیم که وقتی یک گروه درمانی چنین ویژگی داشته، بعد اتفاقی که میفته اون گروه متوقف میشه، ما واقعا حالا آدم ها یتیم میشن. یعنی مثلا بعضی از بچه های گروه درمانی هایی که ما توی تهران داشتیم که چند سال ادامه پیدا کرد، الان که از اون موقع فکر کنم 6 سال میگذره که دیگه اول به واسطه کووید و بعدم به واسطه مهاجرت من دیگه اون گروه ها متوقف شد و بعدم مهاجرت حداقل نصفی از بچه ها کردن به یک کشوری رفتن. در روان درمانی فردیشون هنوز گاهی میبینم رویای گروه درمانی رو میبینن که اون تو اون گروه درمانی هستن و مثلا یه کسی نیست، گروه تشکیل نشده، تاریکه، هرچی، یعنی هنوز یتیم شده دیگه. ناشی از یک گروه درمانی که واقعا یک فامیلی، سروگیت فامیلی یا خانواده جایگزین شده بود براشون وجود داره. و کتاب درمان شوپنهاور اروین یالوم مسئله جالبش اینه که یه گروه درمانیه در اون داستان، که این گروه درمانی مثلا 5 سال ادامه داره و همه تبدیل شدن به یک فامیلی و بعد گروه روان درمانگر گروه آزمایشی میده که نشون میده که یک بیماری سرطانی بدخیم پیشرونده داره و یک مسئله عمدهش اینه که چجوری این خبر رو به اعضای گروه بده که من مثلا
6 ماه بعد دیگه ممکنه نباشم، یا 3 ماه بعد، حالا یا زنده نباشم، یا بیماریم به شرایطی رسیده باشه که دیگه نتونم این گروه رو اداره کنم، و حالا اون گروه رو به دست کی بسپره، چجوری اون گروه رو ادامه بده. کتاب درمان شوپنهاور اروین یالو یکی از موضوعاتش اینه. و خب عرض کنم خدمتتون که بنابراین اینا جنبه های مختلفی است که گروه درمانی داره که اون رو متمایز میکنه از روان درمانی فردی، و این بنابراین آدم ها رو متقاعد کرد که فقط مسئله اقتصاد درمان نیست که خب اقتصادی تره که 10 نفر در یک گروه دیده بشن تا 1 نفر، بلکه اثرات متمایزی داره، و بنابراین آدم ها رو میتونیم غربال که میکنه ببینیم این آدم برای گروه درمانی مناسب تره. خب حالا انواع گروه درمانی، همونطوری که توی جلسه پیش که من در واقع موجهای مختلف روانشناسی رو براتون مرور میکردم، موج رفتاری، موج روانکاوی، موج اگزیستانسیال و انسانگرا، موج ترانسپرسونال، خب اینجا هم در واقع در گروه درمانی هم همه اینها این رویکردها هست. یعنی باز هم اینکه ما بگیم ما گروه درمانی داریم این کافی نیست که ما بگیم که مثلا اگه یکی گفت که تو در واقع مشیت یا روی کرده چه بگم مشی یا روی کرده من گروه درمانی. خب طبیعتا اون میتونه بپرسه چه نوع گروه درمانی، یا گروه درمانی شناختی رفتاری داری، یا گروه درمانی تحلیلی داری، یا گروه درمانی التقاطی داری، که اون جلسه توضیح دادم که درمان التقاطی یا تلفیقی هم به معنی یک نوکی زدن شلخته به همه چیز نیست، بلکه خودش چارچوب بندی داره. و حالا شما میتونید بگید من یک گروه درمانگر اکلکتیکم. ولی به طور کلی نقش درمانگر در انواع این گروه درمانی ها متفاوته. تو گروه درمانی تحلیلی در واقع تعاملات نامرئی و مناسبات نامرئی بین اعضای گروه قراره که توسط درمانگر دیده بشه، از نامرئی بودن مرئی بشه، اون وسط گذاشته بشه، و آدم ها بنابراین با دیدن اونها وجهی از ناخودآگاهی خودشون رو بدونن. بنابراین مثل بقیه جلسات روانکاوانه در گروه درمانی تحلیلی هم درمانگر به قول معروف اون پشت میشینه، مثل همون استعاره کوچ فروید که صندلی درمانگر اون پشت درمانجو دراز کشیده داره حرف میزنه، اینجا هم درمانگر به تعبیری اون پشت میشینه، عقب نشسته، داره تعاملات رو تماشا میکنه. خیلی وقتا ممکنه که در چند جلسه فقط نقش تسهیلگر داشته باشه، یعنی نوبت کیه، کی صحبت میکنه، تو بگو تو بگو، خیلی به نظر نقش پسیوی بیاد، تا یه جلسه بشه که از نقش تسهیلگر و مشاهدهگر بیاد بیرون و یک اینترپریتیشن یا کانفرانتیشن تاثیرگذار رو در زمان خودش به کار ببره. حتما فیلم های سریال های هرکول پوارو و خانم مارپل رو دیدید دیگه، که یه اتفاقی قتلی می افتاد و بعد دیگه اون همجور می اومد و گوش میداد و یه دو سه تا سوال میکرد و یه مشاهده میکرد و یه چیزی رو از توی شومینه برمی داشت و میرفت و دیگه آخر همه رو دور هم جمع میکرد و سورپرایز میکرد، یه قصه ای که هیچ وقت ما فکر نمیکنیم قصه این باشه، این قصه رو تعریف میکرد، تیکه های پازل رو میذاشت کنار هم، میگفت اونی که تو شومینه افتاده بود، اون رد پایی که اونجا بود، اون جمله که فلانی گفت، اینا رو که کنار هم بذاریم داستان این. حالا این که در واقع شکل داستانیشه و دراماتیکشه، ولی بی‌شباهت نیست نقش تحلیلگر روانکاو با چنین نقشی. تیکه های پازل رو جمع میکنه، فقط جلسه رو به گونه‌ای تسهیل میکنه که اون تیکه ها به دست بیاد و اون تیکه ها یه مناسب مچ شدن و ایجاد یک تصویر کلی به دست بیاد، و بعد در یک کانفرانتیشن یا یک اینترپریتیشن در واقع فرد رو با اون مواجه میکنه. بنابراین نقش تحلیلگر در یک نقش بسیار به نظر پسیو میاد، یعنی کسی که ببینه میگه که خب این چی کار داره میکنه، نشسته میگه خب تو بگو، حالا تو بگو، 5 جلسه است که ما اومدیم و این فقط داره جلسه رو میچرخونه. اما در واقع نقش بسیار اکتیوی است، برای اینکه در تمام اون لحظه ها تحلیلگر باید اون تیکه های پازل رو گم کنه، کنار هم بچینه تا بتونه یه تحلیل درست حسابی ارائه بده، که البته خیلی وقتها ممکنه تحلیلگر خطا کنه دیگه. حالا هر روش درمانی نقدهایی داره، یکی از نقدهای این رویکرد هم اینه که
واقعا آیا قصه همین بوده که تو ساختی، یا تو در واقع بر مبنای پیش‌فرض‌های خودت داری تیکه‌هایی از پازل رو جمع میکنی که اونی بشه که تو بلدی راجبش صحبت کنی. ولی به هر حال نقش در واقع درمانگر در گروه درمانی تحلیلی هم همون نقش. در روان درمانی های شناختی رفتاری و از جمله در گروه درمانی شناختی رفتاری نقش درمانگر بیشتر نقش معلمه، نقش مربیه. یعنی در واقع مثل یه معلم درس میده، مثل یه معلم میگه مشقتون اینه، هومورکتون اینه، مثل یه معلم تمرین میده، مثل یه معلم توی کلاس تمرین میکنن بچه ها با هم دیگه. بنابراین در واقع نقش یک درمانگر تو گروه تراپی شناختی رفتاری وقتی بریم انگار که یک ورکشاپ، ورکشاپی با در واقع تمرینات بیشتر و کار عملی بیشتر و محتوای درسی محدودتر. توی درمان‌های در واقع انسانگرا، اومانیستی، چیزی که در واقع اساس درمان هیومانیستی که کارل راجرز بود، این بود که مسئله مهم آدم ها مسئله این هست که نیاز به فضای انس دارن، فضای الفتی دارن که توش unconditional love وجود داشته باشه، عشق غیر شرطی وجود داشته باشه. اما در همه فضاهایی که اصلا یک کاندیشنال ورس وجود داره، یه شرط ارزشمندی وجود داره. یعنی اگر تو این کار رو بکنی یا این باشی تو مقبولی، اگر نه نامقبولی. آدم ها دنبال فضایی میگردن که بی قید و شرط مقبول باشن و در نتیجه در واقع درمان کلاینت اورینتد یا هیومانیستیک راجرز اساسش این بود که درمانگر فقط قراری اتمسفر فراهم کنه، اتمسفری که اینقدر درمانجو توش احساس بکنه که مورد ارزش داوری با استاندارد و کلیشه خاصی قرار نمیگیره، که احساس کنه اینجا همون جایی است که من unconditional love رو تجربه میکنم. حالا این فضا بسیار فضای سهل ممتنعی است، یعنی به نظر آسون میاد، خب تو فقط اونجا بشین، قضاوت نکن، خوب و بد نکن، توصیه نکن. ولی این کار بسیار کار سختی است، به دلیل اینکه ما ذهنمون پر از کلیشه است. ما آدمیم، ما نظام تربیتی داریم، ما نظام فرهنگی داریم، ما نظام زبانی داریم. شما نمیتوانید وقتی که مثلا یک درمانگری باشید با گرایش های فمینیستی، وقتی که درمانجوتون داره به مثلا دیگران فحش های جنسی و جنسیتی میده، شما نمیتونید که در درون خودتون نسبت بهش ارزش داوری منفی نداشته باشید. و همه زندگیتون شما قطب نمای ارزشتون این هست که این ارزشه و این ضد ارزشه. حالا مگه میشه که در اتاق درمان این کلاه نیست که از سرتون در بیارید بذارید اونجا؟ و حتی اگر در جلسه فکر کنید کلامتون رو کنترل میکنید، زبان بدنتون، همون دنیای ناخودآگاهتون نسبت به اینکه برای این آدم چند جلسه وقت بذارید، اصلا تمایل داشته باشید، چقدر تمایل داشته باشید او رو ببینید یا نبینید. واقعا شما میبینید در اتاق درمان خیلی وقتها یه روزی وقتی لیست مراجعینتون نگاه میکنید احساس راحتی میکنید، یه روزی وقتی لیست مراجعینتون نگاه میکنید دفعه احساس معذب بودن میکنید. بعد اگر با دقت به خودتون نگاه بکنید که چرا الان معذبم برای این لیست، میبینید یکیشون هست که خیلی سخته براتون دیدنش، به دلایل مختلفی براتون سخته. زبانش نمیفهمید، نمیدونم به اصطلاح محیط فرهنگیش براتون مأنوس نیست، ارتباط سنی با هم نمیتونید بگیرید دیگه. مثلا من اولین جلسات اتاق درمانم وقتی بود که هنوز 30 ساله نشده بودم، یه مرد جوان محسوب میشدم. حالا یه خانم مثلا 70 ساله میمد به مشکلاتش راجع به عروساش صحبت میکرد. حاج آقای دکتر، اینجوری هم به من میگه، حاج آقای دکتر ما یه عروس خانمی داریم، یه عروس خانم ما با پسرمون این کار کرد اون کار کرد این کار کرد. خیلی سخت بود من با داستان اون ارتباط برقرار کنم واقعا. و هنوزم میبینید که به صورت یک چیز طنزآمیز توی ذهنم مونده اون حاج آقای دکتر یه عروس خانم ما. و خب طبیعتا بنابراین وقتی میبینید توی لیستتون یه روز تا آدمی دارین که نمیتونید باش ارتباط برقرار کنید، خب اون روز شما با یک مود دیگه‌ای، با یک خلق دیگه‌ای، با یک فضای دیگه‌ای اصلا وارد میشید. قبل از اینکه وارد بشید وارد یک فضایی میشید که وای چقدر سخته، چرا من باید این کارو بکنم، کاش من میرفتم متخصص چشم میشدم مثل اون یکی دوستم و اینجور چیزا. خب بنابراین مسئله این هست که
این که ما بگیم unconditional love و قضاوت نکن و کلیشه هاتو نیار و اجازه بده او همونطور که از بپذیرش و حتی نظریه هاتو نیار دیگه. درمان کلاینت سنتر یعنی نظریات هم نیار راجع به این که تو فکر کنی یک ناخودآگاهی وجود داره. ببین که اون چی میخواد بگه، برو تو دنیای درونی اون و دنیای درونی اون رو با اشتیاق در واقع گوش کن و نهایتا اینه که اون دنیا رو براش رفلکت کن، انعکاس کن، اکوی باش که اون دنیای درونی خودش رو یک بار دیگه از زبان شما بشنوه بدون تحلیل و چارچوب بندی. خب این کار به نظر آسون میاد و در نتیجه خیلی از آدم ها فکر میکنن که پس این روش درمانی رو انتخاب کنن، ولی در عمل واقعا سخته. از درون درمان های انسانگرا بود که روان درمانی های حمایتی اومد بیرون. روان درمانی حمایتی یا ساپورتیو یعنی در واقع همین فضایی، گروه درمانی حمایتی یعنی فضایی اومانیستیک فراهم بشه، فضایی که آدم ها در حالی که بیرون از این اتاق دارن با هم دیگه می جنگن، جنگ های گفتمانی، جنگ های ایدئولوژیک، جنگ های اقتصادی، جنگ های طبقاتی، جنگ های جنسیتی و غیره، تو این فضا که بیان با اشتیاق یک گردشگر، یک توریست به دنیای هم برن. شما ببینید توریست که باشید چقدر فرق میکنه تا برید توی کشوری کار کنید. وقتی توریستید و با یه زمان محدود و با یه حالا کیف پرپول دارید میرید یه کشوری رو ببینید، این که دارن قورباغه میخورن یا گربه میخورن، این حالا براتون جالبه، ممکنه یه عکسی بگیرید، یک روایتی ازش در بیاد، یا ممکنه شما هم برید یه ذره از اون قورباغه رو بچشید. اما اگر قرار باشه که در اون فضا زندگی کنید و کار کنید و مثلا روزهای چهارشنبه نهار اون محیط کار مثلا خورش قورباغه باشه، اون موقع دیگه مثل گردشگر به ماجرا نگاه نمی‌کنیم. بنابراین اینکه ما در اون جلسه بتوانیم فرو بریم در نقش یک گردشگری که با اشتیاق یا یه باستانشناسی که با اشتیاق داره نگاه میکنه به اون چیزایی که دارن بهش نشون میدن و هیچ ارزش داوری نمیکنه که این آستک ها چقدر عقب مونده بودن یا این آستک ها چقدر پیشرفته بودن، بلکه فقط داره روایت میکنه. همه اعضای گروه قرار با چین اتیتودی بیان. مدیریت این که این فضا حفظ بشه مدیریت خیلی سختی است، به خصوص در شرایط اجتماعی که ما توش قرار داریم. ما کلی در واقع حالا به قول این امروزی ها کلی دو قطبی داریم توی جامعهمون و شما نمیتونید بگید که همه این دو قطبی ها کنار و شما بیاین توی جلسه روایت های همدیگه رو بشنوید. این روایت ها گاهی اوقات نسبت به یک روایت دیگه ضد روایته، یک روایت دیگر نیست، یک ضد روایته. یعنی یه روایت اینه که این جلاد آمد پدر منو در آورد، اون یکی به اون جلاد میگه پدر خانواده اومده گوشمالیت داد. اون میگه جلاد اومده دماغ من بریده، اون میگه که پدر خانواده گاهی باید بچه رو گوشمالی بده. خب این دوتا روایت که نمیشه روایت دیگر باشه، اون ضد روایت این روایته. بعد چه جوری شما ببینید یه کسی به جلادتون میگه پدر خانواده، بعد شما در جلسه بخواید در وضعیت unconditional love باشید؟ در نتیجه این خیلی مهمه که در چنین موقعیت هایی یه کارهایی خیلی سخت میشه، از اون چیزی که به نظر میاد خیلی سخت‌تر میشه و حالا من میگم راه حل‌هاش چیه. خب وقتی که فضای روان درمانی انسانگرا و از درون شکمون حمایتی است، نقش درمانگر نقش فسیلیتیتر یا تسهیلگر میشه. یعنی هی تسهیل فضا، در واقع تصحیح و تسهیلی که فضای مناسب باشه، ولی واقعا درمانگر تحلیل نمیکنه، موشکافی نمیکنه، تیکه های پازل رو جمع نمیکنه، معلمی هم نمیکنه. بنابراین اینجا نقشش کاملا متفاوت میشه با نقشی که یک روان درمانگر در گروه درمانی تحلیلی داره یا گروه درمانی شناختی رفتاری داره. اینقدر در واقع این ماجرا یعنی حفظ این فضا لزوما نیاز نداره به دانش روانشناسی که خب از شکم این روان درمانی اومانیستی، روان درمانی حمایتی در اومد. از درون روان درمانی حمایتی هم در واقع سلف هلپ گروپس در اومد، گروه های خودیاری که اساساً اولش گفتن خب برای گروه درمانی حمایتی مگه لازمه که روان پزشک باشه؟ نه، یه پرستار یه بخش بیماران سرطانی میتونه اون پرستار براشون گروه درمانی حمایتی بذاره. همون پرستاری که
پرونده پزشکیشون رو میبینه، داروشون رو میده، میتونه هفته 2 جلسه هم اینها رو دور هم جمع کنه و یک گروه درمانی حمایتی داشته باشه. بعد به این نتیجه رسیدن که حتی نیاز به این هم نیست که این آدم مثلا پرستاری هم خوانده باشه یا مددکار اجتماعی باشه، بلکه اون میتونه یکی از خود اونها باشه. فقط اینکه همین یاد داشته باشه که فضای گروه رو، اتمسفر گروه رو چجوری در این فضای unconditional لاو نگه داره. و اینجا بود که سلف هلپ گروپ ها اتفاق افتاد، ایجاد شدن. و این سلف هلپ گروپ هایی مثل انجمن معتادین بینام، انجمن الکلی های بینام و بقیه سلف هلپ گروپ ها، که در واقع مثلا اکس ادیکت، کسی خودش مثلا تا سال گذشته توی درگیر اعتیاد بوده ولی الان 1 سال پاکه، یک اکس ادیکت مثلا فسیلیتیتور گروه هست و اینجاست که خب گروه های خودیاری به میان میاد. رویکرد دیگه ای که توی گروه درمانی وجود داره رویکرد سایکودرام هست یا روان نمایش، که در واقع آدم ها نقش کسانی رو بازی میکنند که نیستن. در واقع آدم ها میان، اعضای گروه میان بازیگران نقش هایی میشن که توی زندگی هرگز نداشتن، تا مایندست های جدید رو در خودشون کشف کنن. با کمک همبازی هایی که در این نمایش میان همبازی ما میشن تا اون نمایشه در واقع حالا به تعبیر منعقد بشه، جا بیفته. و بنابراین این رویکرد سایکودرام هست. تو رویکرد سایکودرام گروه درمانگر یه دراماتورژه و یک در واقع بازیگردانه، یک کارگردانه و خب نقشش بسیار فعال میشه، در واقع مثل نقش کارگردان که لحظه لحظه نقش بازی ها رو میدونم اون میزانسنشون و همه اینا از کجا بیا، به کدوم ور واستا، چجوری واستا، صحنه چجوری بچین باید طراحی کنه. نقشی بسیار فعال و در واقع شما میبینید که وسط میدون اون در واقع دراماتورژ سایکودرام. و بالاخره گروه درمانی مدل دیگری که من میشناسم تراپوتیک کامیونیتی یا جامعه های درمانی است، که یک گروه آدم با هم دیگه در یک فضایی به شکل واقعی زندگی میکنن، اما با یک اصول و استانداردهای درمانی، که شهرک های درمانی یا به اصطلاح مزارع درمانی اونجا شکل گرفت. خب یه آدمای دور هم جمع میشن با پذیرش اون استانداردها تو اون مزرعه یا تو اون به اصطلاح کارگاه یا شهرک با هم دیگه زندگی میکنن و کارها رو با هم تقسیم میکنن، هزینه ها رو با هم تقسیم میکنن و بعد هر شب جمع میشن در واقع عملکرد خودشون و دیگران رو در آینه جمع میبینن. که امروز اگر که اونجا که داشتم مثلا به تو چیزی رو ارائه میدادم بعد اخلاق بودم، امروز اونجا مثلا به تو خندیدم، اون روز مثلا حالم بد شد از کاری که تو کردی. یعنی در فضای کار گروه های آگاهی مبتنی بر کار و زندگی واقعی که به اینا تراپوتیک کامیونیتی یا اجتماعات درمانی گفته میشه. خب این در واقع انواعی از گروه درمانی هست که خدمتتون ذکر کردم. خب چند تا موضوع عملی در گروه درمانی هست که اینا رو من یکی یکی ذکر میکنم. یکی این که گروه بسته باشه یا گروه باز باشه. گروه بسته یعنی گروهی که اگر الان 10 نفر اومدن توش، دیگه وقتی گروه شروع شد نفر 11می بهش وارد نمیشه. ممکنه که این 10 نفر 2 نفر 3 نفرشون تا پایان نمونن، بعد چند جلسه برن، ولی این 7 نفره دیگه 7 نفر میمونن، گروه آدم جدید بهشون وارد نمیشه. اینا گروه بسته است. گروه باز در واقع گروهی است که نه، گروه بازه، آدم ها میان میرن. این جلسه ممکنه شما 10 نفر دور هم جمع بشید، جلسه بعد 7 نفر از اینا باشید، 3 نفر جدید باشه، جلسه بعد میبینید دوباره از اون 7 نفره 2 نفر نیستن، 2 نفر جدیدن و تقریبا گروه از نظر تعداد در یک سطحی میمونه، در حالی که آدم‌های متفاوتی میمونه. اینا گروه‌های باز هستن. خب چه جاهایی ما گروه‌های باز تشکیل میدیم؟ یکی جاهایی که آدم‌ها برای در واقع مدت کوتاهی در اونجا اقامت میکنن و اونقدر نمیمونن تا مثلا بگیم که 10 جلسه بمونن. مثلا توی بیمارستان ها، شما توی بیمارستان های طبی یا بیمارستان روانپزشکی آدمای بستری میشن، اینا همه که با هم بستری نشدن،
اینا در موقعیت‌های مختلف بستری شدن. هم با هم ترخیص نمیشن. یکی میاد تو بیمارستان روانپزشکی قرار 2 ماه بمونه، یکی میاد قرار 2 هفته بمونه. یکی یک در واقع دوره آشفتگی در PTSD رو تجربه میکنه، یکی اما اسکیزوفرنی داره، این قرار مدت طولانی بمونه، اون مدت 2 هفته قرار بمونه. خب اینها وقتی گروه درمانی تشکیل میدن، گروه درمانشون گروه درمانی بازه و در نتیجه این نیست که همه اعضای گروه در دراز مدت همدیگه رو میشناسن. هر جلسه 5 نفر، 6 نفر، 10 نفر، اونهایی که برای اون روز برای گروه آمادگی دارن. یکی اون روز دوز داروش تغییر کرده، نمیتونه تو گروه بیاد، فشارش افتاده. در نتیجه در فضاهایی مثل فضای بیمارستان، چه طبی و چه روانپزشکی، گروه های باز هستند. دیگه گروه هایی که توشون افت یا خروج اعضا تو گروه خیلی ریتش بالاست، یعنی اینجوری نیست که بگیم خب 30% افراد تو این 10 جلسه افت میکنن، بلکه 70% افت میکنن. در نتیجه شما با 15 نفر گروه تشکیل میدید، مثلا ممکنه بعد از 10 جلسه شما 4 نفر داشته باشید. خب این گروه که دیگه شکل گروهش از دست میده. مثل گروه مثلا بیمارانی که دچار اعتیادن. خب شما میدونید که توی اعتیاد لپس یا لغزش یک قاعده است، یک استثناء نیست و در نتیجه این آدم اومده با انگیزی بالا، اومده تو برنامه درمانی، اومده 3 جلسه گروه درمانی میاد، بعدن یه جایی جشن تولدی، عروسی، چیزی پیش میاد، میره اونجا بساط تریاک از تریاک میکشه، فرداش دوباره میبینه علائم داره، میخواد دوباره میبینه. هفته بعد که زمان گروه درمانی 5 روز تو مصرفه، اون نمیاد دیگه. 1-2 هفته بعد میاد، حالا به تعبیری نادم و پشیمان میاد که من مثلا 2 هفته از رفتم لغزش کردم، با اینکه این همه درگیر گروه بودم، تو گروه فعال بودم، 2 هفته از لغزش کردم. مثلا برگشتشم به گروه خودش سخته براش، میگه مثلا تو گروه داشتم به دیگران راهکار میدادم، الان 2 هفته از رفتم مصرف کردم و اومدم. خب تو این جور گروه ها شما نمیتونید یه گروه بسته رو حفظ بکنید، نه اینکه نتونید، سخت میشه. اگر خیلی قربال بکنید میشه، مثلا قربالتون به ورود این باشه که مثلا 2 ماه از دیتاکسیفیکیشن گذشته باشه، یا غربال تو این باشه که یه آدمی باشه که محل کاری داره که اون محل کارش با شرط کردن که شرط این که سر کار باقی بمونی اینه که گزارش گروه درمانیتی بیاری. یا درمانهای اجباری دیگه، میدونی تو کشورهای توسعه یافته سال هاست که این وجود داره که گاهی اوقات به جای اینکه یک حکم مثل زندان یا جریمه نقدی به یه آدم بدن، بهش در واقع یک حکم درمان اجباری میدن یا حکم توانبخشی اجباری میدن. مثلا میبینید که آدمی داره خدمت داوطلبانه میکنه در یه جا، بعد این حکم دادگاه داره که تو بعد 1 سال هفته یک بار خدمت داوطلبانه بکنی. این در واقع یک ریهابیلیتیشنه که توسط دادگاه براش گفته شده. و یا روان درمانی که میگن خب تو با توجه به اینکه چند جا نتونستی انگر منیجمنت داشته باشی، درگیری پیدا کردی، خشمت نتونستی کنترل کنی، اگر قرار باشه که این جریمه نقدی رو نپردازی یا زندان نری، تو باید مثلا 1 سال پیش روان درمانگر مورد تایید این سیستم مراجعه بکنی و چیز بیاری دیگه، نامه بیاری به این که تو مثلا هر هفته داری میری و داری پیشرفت میکنی و مشارکت میکنی، تا بعد این 1 سال که بگذره دیگه در واقع اون حبس تعلیقی دیگه برداشته بشه. خب بنابراین در چنین موقعیت‌های ممکنه یه آدمی جزو اونهایی باشه که ما گمان میکنیم که در گروه ماندگار نیست، اما چون اون پشتوانه قانونی وجود داره، اون وقت بشه با اونا گروه بسته تشکیل ده. بنابراین این که میگم این مدل آدم ها، مثلا کسایی که مسئله اعتیاد دارن، یک متغیر جدیدی که واردش بشه مثل حکم قضایی، حالا دیگه این آدم ها گونه متفاوتی عمل میکنن. این الگو که یه 20 سال 30 سالی هست که تو کشورهای توسعه یافته وجود داره، متاسفانه مثل بقیه الگوها که وقتی که یک در واقع جمع ناسالمی بخوان به ارث ببرن، اون رو هم آلوده میکنن. در جمهوری اسلامی هم این الگو رو پیاده کردن، کلینیک ترک اعتیاد به حجاب، که مثلا برنامهشون اینه که اگه کسی رو میگیریم به جای اینکه حالا 1 میلیون جریمش کنیم یا 10 میلیون جریمش کنیم، بگیم اگر که 100 جلسه بری کلینیک ترک اعتیاد به کلینیک ترک اعتیاد به بد حجابی، کلینیک ترک اعتیاد به بد حجابی، حالا دیگه تو نمیخواد 10 میلیون رو بدی یا تو رو زندان نمیبریم یا غیره.
و خب این ماجرا متاسفانه وجود داره، مثلا برای فعال سیاسی که دستگیرش میکنن حکم میزنن که تو باید مثلا یه ماه بری فلانجا مثلا توالت ها رو تمیز کنی. خودشون هم به نظرشون میاد خیلی مدرن و مترقیان، ولی تفکری که تفکر ضد مدرن هست، وقتی ابزارهای مدرن هم دستش بدیم اون ابزارها رو هم استفاده میکنه در جهت همون ضدیت با مدنیت. به هر حال عرض می‌کردم که بنابراین گروه باز برای گروه‌هایی است که شما نمی‌توانید در واقع اطمینان داشته باشید که بخش زیادی از اعضای گروه در دراز مدت در گروه حضور خواهند داشت. پس این ماجرای تصمیم گیری شما راجع به گروه‌های بازه. گروه‌هایی که حتما باید بسته باشه گروه‌های تحلیلی و گروه‌های شناختی رفتاری است. گروه‌های تحلیلی چرا باید حتما بسته باشه؟ برای اینکه خب این تیکه های پازل رو باید بقیه اعضای گروه هم ببینن. نمیشه یه عضوی از گروه بعد 10 جلسه بیاد اینترپریتیشنی راجع به گروه بشنوه یا یه نظری بده که اصلا اون تیکه های پازل رو ندیده و در نتیجه و علاوه بر این اون مولتیپل ترانسفرنس هم در زمان پیش میاد. جلسه اول و دوم و سوم و چهارمی که دوره هم میشیم که خیلی وقتا ما همون در واقع کچلوار اجتماعی تنمونه. بعد از جلسه دهم، 15ام، 20م که یکی با یکی یارگیری میکنه، یکی خواهر خودش رو روی یکی پروژکت میکنه، یکی مادر خودش رو روی یکی پروژکت میکنه و در نتیجه وقتی ما با گروه های در واقع تحلیلی سر و کار داریم باید گروه بسته باشه. حالا اروین یالوم در همون کتاب درمان شوپنهاور و بعضی کتاب دیگرش یادآوری میکنه که گروه بسته میتواند هر چند وقت یک بار در واقع یک عضو جدید رو با شرایطی بپذیره که مثل به قول اروین یالوم تزریق خون جدید باشه، خون تازه باشه، که اونم در واقع گروه باید مثلا اگر 10 نفره این 10 نفر با هم شکل گرفته باشن، حالا یه نفر نیومده یه نفر جایگزین میشه، یعنی فضای گروه، اتمسفر گروه، محیط گروه کاملا ساخت یافته است، همه اعضای گروه بازی رو به تعبیری بلدن، این عضو جدید خیلی زود در واقع مایندست گروه بهش منتقل میشه. ولی معمولا گروه های تحلیل گروه های بسته هستن. گروه های شناختی رفتاری هم گروه های بسته هستن، چون گروه شناختی رفتاری گروه آموزشی است و در نتیجه شما نمیتونید یکی که ترم اول نیومده وارد ترم دوم کنید. شما جلسه اول درمان فوبیا و همه اینها ریلکسیشن آموزش دادی، جلسه دوم عمیق کردن ریلکسیشن آموزش دادی، جلسه سوم رده بندی اون به اصطلاح ابژه فوبیک رو آموزش دادی، حالا جلسه چهارم میخوایم بریم تو مواجهه. خب یه آدمی که ریلکسیشن یاد نداره چجوری جلسه چهارم ملحق بشه بره تو مواجهه؟ در نتیجه گروه تحلیلی و گروه شناختی رفتاری گروهی هستن که گروه بسته معمولا هستن. مسئله دیگه در گروه اینه که اعضای گروه همگن باشن یا ناهمگن باشن. چقدر اعضای گروه به هم شباهت داشته باشن، لحاظ سنی، لحاظ تحصیلی، لحاظ حرفه‌ای، لحاظ تایپ شخصیتی چقدر به هم شباهت داشته باشن. خب توی گروه تحلیلی درجاتی از ناهمگن بودن باید وجود داشته باشه، یعنی کمک میکنه به گروه ناهمگن بودن، که به هر حال اگر یه نفره که نسبت به دیگران تحصیلات کمتری داره چه پروجکشن هایی رو نسبت اون داره، یکی که نسبت به بقیه شغل مهمتری داره یا با یه ماشین گرون قیمت تر میاد و میره چه پروجکشن هایی داشته باشن. اگر یکی مثلا با لباس و شکل و شمایل مذهبی میاد تو جلسه و یک کسی دقیقا مثلا لباس و شکل و شمایلش با آیین‌های مذهبی اون متضاده نسبت به هم چه پروجکشن هایی داره. بنابراین در گروه های تحلیلی درجاتی از ناهمگن بودن کمک کننده است. تو گروه های آموزشی اما این همگن بودن اهمیت داره. تو گروه های حمایتی و انسانگرا قرار بر این هست که ما دیگری رو بتوانیم بدون پیش داوری و بدون کلیشه سازی تو دنیاش بریم، اما درجاتی از همگن بودن لازمه. یعنی همونطور که گفتم نمیشه گفت در واقع روایت یه نفر ضد روایت اون یکی دیگه باشه و ما بعد فکر کنیم که ما میتونیم، اینقدر ما قدرت داریم که ما به عنوان درمانگر این رو میتونیم هندل کنیم. نه، اونقدر زور نداریم. خیلی خیلی مهمه در این حرفه روان درمانگری ما بدونیم که ما ضعیفیم.
این خیلی مهمه که بدونیم اصلا خیلی قوی نیستیم ما. نه چاقوی جراحی دستمونه، نه کلیشه های MRI دستمونه، نه اون پرتوهای رادیوتراپی دستمونه. ما با تمام ظرفیت‌های اندک و محدود انسانی تو جلسه درمان. بنابراین اگه ما فکر بکنیم که، چون من میبینم که این روزها خیلی از این آگهی‌ها داده میشه که ما به هیچ گرایش سیاسی و فلان سر و کار نداریم، بیایم با هم دیگه گروه هم آغوش بذاریم، هم چیچی بذاریم و دور هم جمع میشیم در پارک نمیدونم فلان جا، ساحل فلان، پارک فلان، در همدیگه را در آغوش میگیریم. و آخه واقعا نمیدونم اون طرفی که داریم برنامه ها رو میذاره نمیدونه یا میدونه و نمیخواد به دانشش ارجاع کنه، دلایل دیگه ای داره از این کار. مگه میشه کسایی که اونجا 200 متر اونورتر کتک کاری کردن سر پرچمی که دستشون بوده، کتک کاری کردن، بعد تو بگی حالا بیا این همدیگه در آغوش بگیریم دیگه؟ آقا مگه میشه؟ این چه آغوشیه؟ این ممکنه اونجا همدیگه در آغوش بگیرن ولی اونجا حواسشونه که نقطه ضعف طرف مقابل چیه. اینا دارن با هم میجنگن دیگه، اینا که نمیشه که. در نتیجه این همین بودنه به این معنا حتی در گروه های انسانگرا و حمایتی هم باید رعایت بشه که اینها بتوانند در دنیای هم تاب بیارن، تو دنیای هم رفتن بتونن تو دنیای هم تاب بیارن. ممکنه که شما توی تراپوتیک کامیونیتی یا توی گروه درمانی یک مثلا زندان یک آدمی رو داشته باشید که متجاوز جنسی زنجیره‌ای بوده، به 15 نفر تجاوز کرده، به 15 کودک تجاوز کرده. حالا اگر این آدم رو در این گروه درمانی بیارید یکی قربانی کودک آزاری و تجاوز جنسی بوده، چجوری میتونید بگی این دنیای اون رو تحمل بکنه؟ و اصلا استرابش مانع از اینه که بتونه تحمل کنه. پس حتما یک در واقع غربالی قرار صورت بگیره و این همگنی رعایت بشه. خب مسئله دیگه ای که خیلی مهمه و این دیگه فکر کنم آخرین مسئله ای که میگم خدمتتون و بعد دیگه صحبت های شما رو میشنم، مسئله ارتباط خارج گروهیه. اعضای گروه خارج از گروه ارتباطشون چگونه با هم باشه. این مسئله بسیار حساس و خطیری هست. یعنی آدم ها ممکنه بابتش آسیب ببینن، به این معنی خطرناکه و با ظرافت باید رعایت بشه. اگر گروهی صرفاً گروه شناختی رفتاریه، یعنی همونطور گفتم مثل کلاس درس میمونه، منتها کلاسی که تمرینش بیشتر از درسشه، خب اینجا اعضای گروه میتونن بیرون با هم ارتباط داشته باشن. هیچکس از رازهای زندگی خودش چیزی نگفته، هیچکس از تروماها چیزی نگفته، اینا هم با هم همگن شدن، همشون فوبیای رانندگی دارن، همشون فوبیای پرواز دارن، همشون فوبیای حیوان دارن، اینا با هم همشون PTSD جنگ دارن، همشون در یک جنگ با هم دیگه بودن، همشون PTSD جنگ دارن. اما قرار نیست هیچ کدوم برای دیگری روایت کنه که اون صحنه خاصی که اون توی جنگ دیده و الان داره تعریف میکنه که توش ترومایی تایز شده، اون صحنه اون رو یادیه که چیزای کودکیش هم میندازه. یعنی اگه در میدان جنگ مثلا یه انگشت قطع شده دیگه، بعد یاد این میفته که مثلا مادرش یا پدرش اون یکی رو چنان زده که انگشتش داشته خون میومده. قریز آدم رازهای زندگیشون رو برای هم دیگه بگن. قراره که در یه جلسه با هم تمرین کنن، اوج چیزی که از هم میدونن اون چیز مشترکه. خب اینها بر بیرون گروه هم میتونن با هم دیگه ارتباط برقرار کنن، چون یه آدمی که مثلا فوبی داره نسبت به سگ و گربه، اینجوری نیست که یک رازی باشه. میگه آره من تا 3 سال پیش از سگا میترسیدم اما الان اینجوری هم میام بغلشون میکنم، نازشون میکنم. اینو به معنی دستاورد میگه، یک راز بنابراین نیست. در نتیجه این گروه ها میتونن آدم ها بیرون گروه، یعنی در واقع ما این رو به صورت یک خط قرمز نمیذاریم، بیرون گروه میتونن با هم ارتباط داشته باشن و حتی گاهی اوقات از این ارتباط یک در واقع به اصطلاح اثر درمانی بیرون میاریم که یکیشون کوتراپیست اون یکی باشه. مثلا اگر یکیشون میتونه تا 3 قدمی یک مثلا حیوانی که قلاده بهش بسته باشه نزدیک بشه، میتونه اونی که از 10 قدم نمیتونه نزدیکتر، این کوتراپیستش بشه، بگه ببین من هم فوبی دارم تو هم فوبی داری دیگه، اما بیا با من 1 قدم جلوتر، 1 قدم جلوتر، به جایی که حالا در 10 قدمی واسطی
در 5 قدمی واسطا. یعنی خیلی وقتا میتونن افراد کتراپیست هم بشن و مثل یک کلاس درس که در واقع رقابت ناخودآگاهی برای پیشرفت شکل میگیره، میتونه حتی یک رقابتی برای پیشرفت شکل بگیره. مثل کسایی که مثلا در یک گروه درمانی برای کاهش وزن شرکت میکنن، در عین حال اینکه چقدر تونستن وزنشون در ماه گذشته 1 کیلو پایین بیارن یا نتونستن، این در واقع تبدیل میشه به یه چیزی که مثل یک فیدبک اجتماعی، موتور محرکه من میشه که من قرار برم این ماه توی گروه مثلا وزن این ماه همو اعلام بکنم، یا پاکی ابستیننس سیگار سوبریتیمو اعلام بکنم. در نتیجه حالا دیگه اگر یکی هم میگه آقا حالا بکش این یه روز، میگم نه بابا فردا ما روزیه که میخوام برم، میگم من 30 روز پاکم، نمیخوام 29 روزش کنم، به خاطر که حالا تو خوشحال بشی، مثلا بگی چه رفیق هم پایی هستی. و در نتیجه خب در گروه شناختی رفتاری ارتباط خارج از گروه ممنوع نیست، محدود هم نیست و میتونه حتی ازش یک استفاده درمانی بشه. تو گروه های تحلیلی اما ارتباط خارج از گروه ممنوعه، به این دلیل که وقتی در خارج از گروه آدم ها با هم تعامل داشته باشن، مثلا مهمانی برن یا هر چیزی، خب چند تا اتفاق میفته. یکی از اون اتفاقا اینه که اون آدم دیگه نمیتونه چیزی که به نظرش راز میرسه در گروه مطرح بکنه. چقدر میشه به آدم ها اعتماد کرد چون آمدن هم قسم شدن، هم سوگند شدن که ما رازداری رو حفظ میکنیم، رازداری رو حفظ کنن. خیلی وقتا قفلتاً سهواً آدم ها رازداری رو نمیتونن حفظ کنن. مثل در واقع اون بحثی که جلسه پیش مفصل با هم داشتیم و تذکری که دوستان به خود من در این زمینه. خب واقعا خیلی وقتا آدم ها سهواً قفلتاً فکر میکنن که یه چیزی دیگه حالا راز محسوب نمیشه دیگه. ممکنه یه آدمی واقعا حتی نخواد مثلا دختر خالش بفهمه که این تحت تراپیه، به دلایلی که توی اون سیستم پیچیده خانواده اونا معنا پیدا میکنه. همین که این یکی رو ببینه در کنار دختر خالش رو مثلا بگه چطوری تو جلسه قبل نیومدی، خب این خودش دیگه یعنی رازداری از بین میره دیگه. و در نتیجه گروه تحلیلی یه مسئله بسیار مهمش، مسئله در واقع این هست که اگر آدم ها بیرون گروه با هم ارتباط داشته باشن، دیگه در واقع رازگشایی یا سالا سفره دلگشایی یا سلف دیسکلوزر در گروه محدود میشه. مسئله اینه که تعاملات انسانی با هم دیگه همیشه یک رد پای عاطفی، احساسی، فکری روی ما ایجاد میکنه. در نتیجه اگر بیرون گروه 2 تا آدم با هم ارتباط دارن، هر نوع ارتباطی، از ارتباط کاری گرفته تا ارتباط جنسی، بعدا شما میبینید شما توی گروه یه تعاملاتی رو به عنوان درمانگر میبینید که نمیفهمید، ازش سر در نمیارید. اینا که هفته پیش توی گروه به همدیگه سیخ نمیزدن، چی این جلسه اینجور شده نمیدونید. این 2 نفر جلسه قبل که رفتن بیرون، بعد با هم رفتن راه رفتن، بعد با هم بار رفتن، بعد با هم خونه هم رفتن، بعد یکیشون تا یه حدی از سکس جلو رفته، اون گفته همین حد بسه، اون گفته برای من بس نیست، بعد اون داده تو گوش اون، بعد اون 911 زنگ زده. اینا رو که نمیدونید که. بعد اینا تو گروه دارن میان و بعد شما سر در نمیارید، اعضای گروه هم سر در نمیارن. یارگیری ها، یکی دیگه از اعضای گروه میدونه یار اونی میشه که فکر میکنه که اون مورد آزار قرار گرفته. بعد شما میبینید که 1 نفر، 2 نفر، 3 نفر یه جوری بازی میکنن توی گروه که شما سر در نمیارید، بقیه هم سر در نمیارن. در نتیجه گروه اگه قرار تحلیلی باشه حتما باید ارتباط خارج گروه وجود نداشته باشه. خب یک موضوعی که در دنیای امروزیمون داریم اینه که ارتباط خارجی گروه فقط این نیست که آدم تو خونه هم دیگه برن. ما شبکه‌های اجتماعی مجازی رو داریم، این خیلی ماجرا رو سخت میکنه. شما فلانی رو میشناسید تو فیسبوک، تصادفاً میبینیدش، بعد فرنداشو میبینید، فالووراشو میبینید، او این آدم ببین کیا رو فالو کرده. جلسه بعد توی گروه شما ببینید این آدم نسبت به این آدم حالت نفرت و اشمئزاز داره. همدیگه رو بیرون گروه دیدن به معنای نه این خونه شرق شهر، اون خونش غرب شهره، مثلا این توی یک قاره دیگه است، آنلاین میاد تو، این تو قاره دیگه است. اما این وسط تصادفاً همدیگه رو یکیشون اون یکی رو دیده توی اینستاگرام چه پستایی داره میذاره، چیو داره استوری میکنه. و در نتیجه واقعا به نظر میاد تو این دنیای امروز ما خیلی سخته و شاید یکی از راهکارها این باشه که آدم ها با هم
قرار بذارن که وقتی که میان توی گروه اگه تعاملی بیرون گروه داشتن اون رو به اشتراک بذارن که ما بیرون گروه همچین تعاملی داشتیم و همچین احساسی پیدا کردیم نسبت به هم. توی همون کتاب درمان شوپنهاور که امروز نمیدونم چرا طول موج مغز من افتاده رو طول موج کتاب درمان شوپنهاور یالوم، تو اون کتاب همین هست دیگه، درمانگر گروه که در واقع سخنگوی خود اروین یالومه منتها با یک کاراکتر داستانی، میگه شما میتونید بیرون گروه ارتباطی داشته باشید، اما هر ارتباطی خارج گروه اول گروه باید بیان راجبش صحبت کنیم. خب بعد یک زن و مردی بیرون گروه با هم ارتباط جنسی داشتن، اینجا بینشون اختلاف نظره، برای اینکه میان توی گروه یکشون میگه من نمیخوام این تو گروه مطرح بشه، اون یکی میگه میخوام تو گروه مطرح بشه چون این قرار گروه رو پذیرفتم، اون یکی میگه نه من نمیخوام این مطرح بشه. بعد اینجا یه تعارضی پیش میاد که الان اون یکی میگه حتی دیگه من گروه نمیام حالا که میخوای تو گروه اینو مطرح کنی. حالا یه تعارض اخلاقی تکنیکال پیش میاد که این آدم میتونه بره تو گروه رازی رو بگه که نصفش مال خودشه نصفش مال یکی دیگه است یا نه. و خب راه حل و جوابی رو در واقع یالوم به عنوان نسخه به ما نمیده، ولی بالاخره توی داستان شما میبینید که چه اتفاقی میفته و ادامه سناریو چی میشه. بنابراین این ماجرای شبکه‌های اجتماعی مجازی هم ماجرایی است که یکم ماجرا رو سخت‌تر میکنه. یه چیز دیگه ای که بالاخره ارتباط خارج از گروهی تو فرهنگ ما ایجاد میکنه اون فرهنگ تعریف و تعارفی است که ما آدم‌ها ایرانی‌ها با همدیگه داریم و کافیه که بیرون گروه یک ارتباطی داشته باشیم کاری و غیره، دیگه به هم فیدبک درست حسابی نمیدیم، هی در واقع به اسم فیدبک دادن یا کانفرانت کردن هی هندونه زیر بغل هم میذاریم دیگه، چون این آدم بیرون من رفتم مصاحبه استخدامی باش دادم دیگه، نمیتونم توی گروه حالا مثلا بگم که مثلا رفتارهای نارسیسیستیک از تو میبینم. بنابراین ارتباط خارج گروهی به طور کلی توی گروه های غیر گروه های شناختی رفتاری بسیار حساس و خطیر هست و معمولا محدود میشه. خب با همه این چیزایی که گفتم، جمع‌بندی که من دارم این هست که تو شرایط فعلی که ما الان توش هستیم، ما یعنی ما ایرانی ها با همه تروماهای متعددی که داریم، با همه قطبندی های متعددی که داریم و همه داستان های فرهنگی که داریم، من به نظرم میاد که بهترین گروه ها که شما بتونید در این شرایط تشکیل بدید گروه های شناختی رفتاری و مهارت محور هستند. به این علت که مشکل ارتباط بین خارج گروهی کمتر پیش میاد، مشکل رازداری جمعی کمتر پیش میاد، مشکل دو قطبی ها و در واقع مسائل اجتماعی و فرهنگی توش کمتر پیش میاد. بنابراین یکی از در واقع جنبه های مهم این گروه ها این هست که این گروه ها یک برنامه ساختارمند کاملا عینی و کمی و قابل ارزیابی داره که این مدیریت کردنش خیلی آسان تره، خیلی عملی تره و خیلی احتمال موفقیتش بیشتر هست. یکی از جنبه‌های مهم برنامه شناختی رفتاری این هست که پکیج مشخصی داره، یعنی ما 15 جلسه قرار کار کنیم، رو این علامت کار کنیم، روش کارمونم این هست. مثلا ترومای مربوط به خونه روبرویمون یا خونه بالاییمون که خراب شد، آوار ریخت، ما ترسیدیم، وحشت زده شدیم، فکر کردیم میمیریم، بچه‌ها جیغ میزدن و غیره، این تروما رو ما قراره که رفع کنیم. آدما با هم هممیگنن، با هم سورت شدن، همه مشکلاتشون مربوط به همین انفجارهای اطرافشون هست و قراره که رو همون هم کار کنن، نه راجع به اینکه تقصیرش چیه، تاریخچش چیه، ما میخوایم با این ماجرا چه کنشی انجام بدیم. قراره رو این که الان وقتی توی خیابون صدای ترمز میشنون پنیک میشن، قرار رو این کار کنن. چجوری قراره کار کنن؟ این 15 جلسه قراره کار کنن، از این نقطه هم قرار به این نقطه برسن. یه مزیت خیلی مهم این ماجرا این هست که درمانجوهایی که به خصوص رایگان دارن شرکت میکنن و ما داوطلبانه داریمشون میبینیم، میدونن که ما بابت یه پکیج 10 جلسه‌ای بهشون داریم آفر میدیم و بنابراین وقتی بعد 10 جلسه تموم میشه احساس
طرد شدن، رها شدن، کنار گذاشته شدن نمیکنه. اما اگر ما این پکیج رو نگیم ما برای 10 جلسه، 15 جلسه، 5 جلسه این پکیج رو داریم میدیم و بگیم که بیایم با هم دیگه در این شرایط دور هم جمع بشیم هفته یک بار، و که اینم باز خیلی دیدم که بعضی از همکارا میگن از الان هفته یک بار مهمون ما در فلان جا، نمیگن تا کی، تا کجا. خب بله ممکنه یه نفر یه هفته رو بره خیلی هم حالش خوب بشه، بعدم بره دنبال کارش، نفرم 3 هفته میره. ولی یه نفر بعد 5 هفته که دیگه آب از آسیاب میفته، درمانگرم از این فضای کمک رسانی در میاد، اتمسفر جامعه هم عوض میشه، دیگه اون درمانگره بخواد ادامه نده. اما چون نگفته 10 جلسه است، اون ترواری، طرد، کنار گذاشته شدن، یتیم شدگی کارول پیرسون در یه نفر از اون آدما اتفاق، اون بعد از جلسه حالش بدتره، اون بعد از دوره حالش بدتره، یعنی که اون احساس میکنه که کارش ناتمام موند، حرفاش ناتمام موند، وقت بهش نرسید، نمیدونم کنار گذاشته شد، همه حالشون خوب شده حال من خوب نشده، میره توی وضعیت I'm not okay you are not okay و غیره، با حال بدتری از اون میره بیرون. نه حال بدتر راجع به فوبیاش، اما حال بدتر راجع به ترواری که نسبت به جهان داره. و در نتیجه وقتی ما در این شرایط قرار داریم که بخصوص داریم یک کار داوطلبانه میکنیم و این یک در واقع خدمتی میکنیم که این به هر حال تا ابد نمیتونه ادامه پیدا بکنه، چه به دلایل اقتصادی و چه به دلایل روانی، یعنی بالاخره درمانگر در یه جایی دچار برناوت میشه. اگه این از قبل اعلام نکرده باشیم بعد تمام کردنش سخت میشه. بعد ما باید حتی یک در واقع برنامه وداع بذاریم، یعنی توی درمانهای تحلیلی و انسانگرا که زمان مشخصی برای پایان نیست اعلام میشه که من به نظرم میاد که ما میتوانیم به خداحافظی در 3 ماه آینده فکر بکنیم. حالا در این 3 ماه بخشی از هر جلسه راجع به اثر این خداحافظی میشه. اما اگر ما اعلام نکنیم و زمان خداحافظی هم نداشته باشیم که بگیم دوستان دیگه به نظر میاد که ما داریم راجع به پایان برنامه فکر میکنیم و در 5 جلسه آینده بیایم راجع به این فکر بکنیم، قاعدتا یه آدم های دچار اون احساس طرد، ناتمامی، ناکامل بودن و غیره میشن. و مسئله دیگه هم برناوت درمانگره، یعنی وقتی که شما دارید در واقع خدمتی ارائه میدید و پول میگیرید، به هر حال گذران زندگیتون از اون پوله. این پوله 2 تا کمک میکنه. یک کمکی که یعنی خیلی کمک میکنه، ولی یکی از کمکاش به درمانجو این است که درمانجو انتخابگره. تا موقع که به شما پول میده میتونه بیاد تو جلسه، بنابراین هیچ وقت احساس نمیکنه کنار گذاشته شد. اونه که میتونه انتخاب کنه که پیش کی بره پیش کی نره. و خیلی وقتا درمانگره که احساس طرد میکنه، برای اینکه میبینه تو اتاق انتظار میبینه درمانجویی که 3 هفته است که قرار شده دیگه کنسل کرده نشسته، خیلی گل از گلش میشه گفت که این برگشته امروز نوبت گرفت، میگه نه این از این خانم دکتر همکارتون نوبت گرفت. درمانگر دچار احساس طرد میشه. ما که داشتیم خوب پیش میرفتیم، چی شد، چی کار کردم؟ درمانجو هم که مجبور نیست بیاد توضیح به شما بده. خب ولی حداقل درمانجو که اونه که نیاز به مراقبت داره در جای امنه، اون انتخاب میکنه کی پول بده، پیش کی بره، کی بره. اما وقتی در واقع داره خدمتی داوطلبانه ارائه میشه، اون وقت درمانجو خب در موقعیت حساسی قرار میگیره، در موقعیت آسیب پذیر قرار میگیره و ساختارمند کردن بستمون از این جلوگیری میکنه. مسئله دیگه مسئله برناوت درمانگره. وقتی ما در درمانهایی میفتیم که اون درمانهایی است که به نوعی پایان مشخصی نداره و ارزیابی مشخصی هم نداره، درمانگر بعد از مدتی نمیدونه که به نتیجه رسید یا به نتیجه نرسید. حالا اگر این ماجرا رایگان هم داره ارائه میشه، یعنی نه فیدبک شغلی و مالی ازش میگیره، نمیدونه به نتیجه داره میرسه یا نه، از خودش چی کار من دارم میکنم، هفته 2 جلسه دارم این کار میکنم، اینا خوب دارن میشن، خوب نمیشن، و در نتیجه برناوت درمانگرم افزایش پیدا میکنه. بنابراین اگر ما قراره خدمت در این شرایط به یک وظیفه اجتماعی عمل کنیم و خدمت رایگانی ارائه بدیم که برای خودمون معناداره، نمیتونم بگم که داریم مثلا از خود گذشتگی میکنیم، داره زندگیمون رو معنادار میکنه. خیلی از آدم ها الان قبطه میخورن به درمانگرانی که میتونن یه کاری بکنن که اونا هیچ کاری نمیتونن بکنن به جز لایک زدن یا دیسلایک زدن در شبکه‌های اجتماعی.
دسترسی به هیچ ساخت و سازی ندارن. خیلی ها بنابراین ممکن بگن خوش به حال آتش نشانا، خوش به حال امدادگرا، خوش به حال درمانگرا. اونا این فرصت رو دارن که در این موقعیت فقط قصه نخورن، فقط نگران نباشن، یه کاری هم بکنن. بنابراین میگم خدمت یا رایگان، منظورم این نیست که خیلی مثلا ما کار مثلا عظیم و با شکوه میکنیم، کار معناداری داریم میکنیم. اما این کار معنادار اگر ارزیابی عینی نداشته باشه، اگر ساختاربندی نداشته باشه، اگر سورتینگ نداشته باشه که کیا با کیا با هم توی جلسه باشن یا نباشن و زمان بندی و بسته محدودی نداشته باشه، خب میتونه خودش آسیبزا باشه. اینا چیزایی است که به ذهن من اومد که خدمتتون بگم. دیگه الان حدود 3 فرصت داریم که شما تجربه هاتون، چالشاتون، سوالاتون رو بفرمایید. تا این قسمت صحبت من برای عموم منتشر خواهد شد. قسمتی که صحبت شماست فقط در گروه خودتون گذاشته خواهد شد که قابل فوروارد و اینها هم نیست طبیعتا.